یکی از گناهایی که بسیار زیاد در منی روایات برشی مذمت شده و مورد محکوم قرار گرفته او گناه دروغ است. همون که در انگلیش در اردو میگه جھوٹ بولنا. دروغ یکی از گناهایی بسیار خطرناک که هم آثار فردی داره، هم آثار اجتماعی داره، هم آثار خانگی که است داره، البته از جهت آثار منفیش. لذا دمونی حضرت آیت الله دستگیب بزرگوارم دمونی کتاب گناهان کبیره خو دروغ گفتورا یکی از گناههای کبیره که است حساب کرده و اونجا روایات وقتی انسان توغ مونه بسیار زیاد آدم توجه مونه، یعنی متوجه میشه که دروغ از گناههای بسیار کلان است و زشتی زوره، پلیدی زوره روایات بسیار در خوب طریقه بیان کرده. حتی دروغ اینقدر خطرناک بیماریه که در منی قرآن و منی روایات درباره دروغ که انسان روایات رو میخوانه یکی از نشانی های واضحی از منافقین هم دروغ است. برحال مو وقتی که منافقین را یا نفاق را بررسی منی و تعریف شد منی اقسام منافقین را توغمونی، هم منافقینی که در نفاق اکبر مبتلا هستند، هم منافقین افرادهایی که در نفاق اصغر مبتلا هستند، هر دویشی این صفت رذیله را در منی وجود چی داره. نفاق اکبر یعنی او منافقینی که از دل خدا را مان نداره، قرآن را مان نداره، به ظاهر مسلمان است و در منی صدر اسلام و میگردنی که بسیاری از افرادها در ازی مرض که است مبتلا بودن، یعنی نفاق اکبر اعتقادی نفاق که است ایرمگه. در مقابلش نفاق عملی نفاق اصغر است که از قلب خدا را مان داره لیکن به ظاهر ریاکار است، دروغگوی و نشان میدن نمود کارهای خود نمود مونه. و یکی از صفاتی که گفتم اردو منافقینی هم نفاق اصغر هم نفاق اکبر دشی مبتلا هسته، همی دروغگویی است و کذب است. اگر ما برنامه تقاریر از مرا شما اگر توجه کرده باشین، ما معمولا یک نکته‌ای که بارها در خدمت شما عزیزان و سروران عزیز گفتم او بسیار جالب نکته او امیه که گناه کد یک گناه دیگه ربط داره، یک گناه کد یک گناه دیگه وصل است، یک گناه کد یک گناه دیگه هر دویشی مابین خو رابطه داره. اگر یک گناه را تو انجام دادی دیگه گناه را حتما تو انجام میدی. لیکن بعضی از گناه ها را وقتی که متوق منی مانند گناه را که می دروغ را که انسان توق منه، هر گناه پلید است، هر گناه از خود زشتی داره، هر گناه از خود انسان را در اسفل سافلین مبره. لیکن دروغ و جھوٹ که انسان در زی مرض مبتلا میشه در منی روایات هم ده که اگر توجه کن اگر گناه ها انترس خود که فضای جمع شنه، در یک خانه جمع شنه، تمام گناه ها اگر در یک خانه جمع شنه، تمام گناه ها اگر در یک جگه جمع شونه، کلید یزو که میخوایی وارد یزو گناه های دیگه شونی، مثلا وارد گناه غیبت شونی، وارد گناه تهمت شونی، وارد گناه بدگمانی شونی، وارد گناه دیگه زنا شونی. حتی این تمام گناه ها را تو در یک خانه جمع کو. اگر میخوایی وارد یزی گناه ها شونی از طریق دروغ که است روایات ما میگه که تو وارد مشنی. لذا در منی روایات کی وقتی متوغمنی میگه که تمامی گناه ها اگر در منی یک خانه کی جمع شد در زو فضا کی میخوای داخل شونی او امی دروغ است. خب این یک نکته ای که در خدمت شما امو زشتی و پلیدی دروغ را ما در خدمت شما گفتم. روایات اگر توخ کنی شما تو کتاب ها نوشته شده درباره دروغ، کتاب ها مقالات نوشته شده درباره دروغ، مسائل اخلاقی که بیان شده در سلسله دروغ و سوسایتی ها را که تباه کرده و معاشره ها را که تباه کرده آدم توغ من، هم از جهت روانشناسی، هم از جهت سایکولوژی، علم نفسیات، هم دروغ از خود آثار و اثرات منفی که است داره.